لیکن انبیاء علیهم السلام که در اجتهاد خطا شود الله سرزنش میده یاره. چرا؟ تو پیغمبر هستی، تمام زندگیت باید حساب شده باشه، منظم، از احتیاط کار بگیری، حتی ادنا گپ از تو باید خطا نخوره. از امو خاطر یونس علیه السلام درک کرد که ما در اجتهاد خطا شدیم. در اجتهاد انبیاء علیهم السلام هم خطا میشه و دیگران خطا میشه. فرق در بین اجتهاد انبیاء و دیگران است. پیغمبر در مو اجتهاد خطای خود باقی مانده نمیشه. الله تبارک و تعالی راه ثواب معلوم میکنه تا که پیغمبر در اجتهاد خطا باقی نمانه، بخلاف اجتهادی علمای دیگه، علمای امت. چرا؟ به خاطر که وحی خود نمیه که معلوم کنه که اینی حق است، اینی چیست خطا است. از او خاطر یا در خطای خود اونطور باقی میمانه، خو الله برش اجر میده. آلی یونس علیه السلام اینی حالت سرش آمد. وقتی که انداختن ایره در بحر، مایی کلان الله فرمان داده بود که دهن خود گرفته بود ایره تیر کرد، نهنگ که برش میگه. لیکن این در شکم ماهی هم قدر زیاد روز باقی نماند. در شکم ماهی هم این دعا را میگفت که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. این آیت از امو خاطر بعضی علما نوشته میکنه که هر مشکل انسان گیر میه این آیت باید بخونه. این آیت برای حل مشکل تاثیر. قرآن کلش برای حل مشکل است، لیکن این آیت مشکل یونس علیه السلام دور کرده. ما بین شکم ماهی آنقدر گرم بوده که وجود یونس علیه السلام ضعیف شده بود که هیچ موی باقی نمانده بود. با مجردی که ماهی را پرتاب میکنه بیرون در دشت، اونجا است که الله تبارک و تعالی در پالویش نظر به بعضی روایات درخت کدو را پیدا میکنه. و چیسته؟ یا درخت کدو بوده که برگای کلان کلان داره، او را بری خود چپریگه کرده بود، در اونجا زندگی میکرد. الله این واقعه را برای ما پیش میکنه. چرا؟ یکی برای ما درس است که هر قومی که نعوذ بالله اگر اول گناه ها را کرده، هر قدر ملوث به گناه باشه، خود زمانی که الله بصیرت برش نصیب میکنه، بعد از گناه خود توبه بکشه، الله توبهش چی میکنه؟ قبول میکنه. چقدر امید بزرگ برای ماست. اگر از این پیش ما و شما هر قدر گناه ها کرده باشیم، نعوذ بالله به 1000 مرتبه قمار، به 1000 مرتبه دزدی، به 1000 مرتبه زنا، به 1000 مرتبه شرک، هر نوع گناه انسان کرده باشه، خب به اخلاص به الله تبارک و تعالی رجوع بکنیم، الله گناه را چی میکنه؟ معاف میکنه. این بهترین سعادت و نیکبختی برای ماست، برای ما درس است. دوم درس دیگه است که یونس علیه السلام پیغمبری بزرگ است. الله باز محتاج به کیست؟ به الله. دعا از الله طلب داره و خودم ملزم قرار میده. انسان اگر در یک موقع خطا میشه و اینطور نمیکنه که نه اینی موقف ما بالکل درست است، اینی را پیش میگیرم، نه، که حق برات واضح شد پس بگرد، که حق برات معلوم شد طرف حق بگرد. یا انبیاء علیهم السلام است، وقتی که در اجتهاد خود خطا میشه خود ملامت میکنن؟ نمیکنن، در حق میگردن. نمیگه که من خود کلان مرتبه دارم، پیغمبر هستم، چرا نظری ما باطل شود؟ شما چی گمان داری که علمای مجتهدین ما اگر مسئله حق برشان واضح شود حدیث بیاید و سریم رأی خود باقی میماندن، یعنی که میگشتن؟ یک مورد نیست، به صدها موارد ما داریم که حدیث برشان رسیده، از نظر خود چی کرده؟ منصرف شده و خود توصیه در آینده هم باقی گذاشتن که زمان طریقه و قول و قانون ما خلاف حدیث پیغمبر ثابت شد، ما طریقه و قول ما را بگذاره، حدیث کی را بگیره؟ پیغمبر و امو مسلک و مذهب ماست. ولی امروز علمای ما چرا بیکار نمیکنن؟ با سر رو چشم معلوم میشه. حدیث پیغمبر در بالا کردن انگشت در قاعده است. یک حدیث نه، چندین حدیث است. خدا مسجد افغانستان بری ببینی که هست یا نه، بالا میکنه یا نمیکنه. همین عالم ما به می مردم خود همین سنت نشان داده یا نداده؟ نه این گپا نیست. چرا؟ در کتابای مذهبی ما در خلاصه نیست. در دیگه کتابای مذهب هم بیچاره مطالعه نمیکنه، در اونجا خو هست میگه در خلاصه نیست، نمیکنیم. عجیب گپ است. اینی را میگه تقلیدی نعوذ بالله کورکورانه. این تقلیدی نادرست است که تو قول پیغمبر علیه السلام نادیده میگیری به این خاطر که ادعای چیست؟ در مذهبی ما نیست. مذهب تو خلاف دین است، خلاف حدیث است. و انبتنا علیه شجرة من یقطین، ما رویانیدیم بالای یونس علیه السلام شجرة درخت من یقطین، از نوع چیست؟ بیردار. درختی بود که بیره داشت، از او خاطر اکثر میگه این کدو بوده. الله تبارک و تعالی آماده میکنه. الله برای بنده خود چطور انتظام میکنه، چه قسمی حفاظت میکنه؟ معلوم شد که همه چیزا در زیر فرمان کیست؟ چرا ماهی را پس در بیرون مندازه؟ چرا او را همینطور ریزه نمیکنه، پچق نمیکنه در شکم خود؟ لیکن کلش کارای کیست؟
نگو یک انسان که اگر در بحر افتادی حتما از بین میری. نه، الله که خواسته بود تو را چی میکنه؟ زنده نگاه میکنه. کل امور در اختیار کیست؟ الله تبارک و تعالی. پس حاجت خود از کی بخوایم؟ مشکل خود از کی بخوایم؟ کل مقصدا و داستانه انبیاء علیهم السلام همین نکته را برای ما درس میده که نکنه مشکلاتتان از یک الله تبارک و تعالی بخواه. وارسلناه الی مئة الف و یزیدون، مروان کرده بودم یونس علیه السلام به 100,000 نفر که 100,000 نفر میشه، او یزیدون او به معنای بلس، بلکه زیاد بودن و مردم. فآمنو ایمان آوردن. وقتی که حالتا را دیدن بعد از رفتن یونس علیه السلام، الله میگه فمتعناهم، ما نفع دادیم امی قومه بعد از ایمان آوردنشان، یعنی عذاب از پیشش برگردانیدیم الی حین، تا یک تاریخ دیگه یام از دنیا استفاده کردن. چرا؟ ایمان آوردن، وگرنه عذاب میگرفت. فاستفتهم، طلب فتوا بکو از یا پرسان بکو از این مشرکین مکه، علی ربک البنات، آیا برای پروردگارتان دختراست، ولهم البنون، برای خودشان بچاست. چقدر منطقی بوسیده، نعوذ بالله، قدر ظلم و جفا. عرب خو دختر چی میدانستن؟ حتی انسان نمیدانستن. عار و ننگ میدانستن که در خانش دختر وق میزد، بلکه او را زنده به گور میکرد. خب باز اینجا چی کرده بودن؟ اینجا بتای خدا به شکل زنا جور کرده بود. نعوذ بالله، به گمان خودشان ملائکه و مؤنث میدانستن و این بتا را به شکل مؤنث جور کرده بود. با گمان خودشان که این بتا به شکل ملائک جور شده. ملائک خو مخلوقی معتبر و مقرب به نزد الله است. وقتی که ما نظر میکنیم به این بتا، اگر اینجا سجده میکنیم، طواف میکنیم، احترام و تعظیم میکنیم، ملائک از ما چی میشه؟ خوش میشه. وقتی که ملائک خوش شد، باز وا سفارش ما را پیش کی میکنه؟ الله. و الله را عقیده داشت که مالک و قادر و رازق و تدبیر کننده و بخشنده و زنده کننده و میراننده است. دیگه پارا مکمل عقیده داشتن. تعظیم بتا را، پرستش بتا را به این خاطر میکردن که ما را وسیله شوه به سوی کی؟ الله. الله این نظریشان رد میکنه. اول میگه از کجا معلوم کردی که ملائک زن دختر است؟ دوم، چطور شده میتونه به خود دختر نمیپذیره و به الله متعال بگوی امو قشر و مخلوقی که به نزد شما حیثیت نداره، عزت نداره، امورا شریک با کی میکنی؟ با الله میکنی. از او خاطر الله میگه فاستفتهم، طلب فتوا کز یا علی ربک، یا برای پروردگار تو البنات و دخترا باشه، ولهم البنون، برای از یا بچا باشه. این درست است. ام خلقنا الملائکه، آیا ما پیدا کردیم ملائکه ایناسن مؤنث و هم شاهدون، که یا در پیدایششان حاضر بودن که بلی مؤنث هستن یا مذکر. حالان که ملائک نه مذکر است، بگه نه مؤنث، این دیگه غلطیشان. الا انها من افکهم، خبردار این مردم ها از همی دروغی خود لیقولون، میگوین چی میگن؟ ولد الله. اول خو ملائک در شان الله نمیزیبید، خودتون خوش نمیکنه. باز شما مؤنث میگی کی؟ در خلق، در پیدایش شما حاضر بوده. باز شما میگی که الله بری خود نائب گرفته، نازدانه گرفته. این از کجا میگه؟ ولد الله. الا خبردار اینهم مردم ها من افکهم، از دروغشان، لیقولون، میگوین ولد الله، ولد گرفته الله تبارک و تعالی، ولد حکمی، یعنی نازدانه بری خود گرفته. و اینهم لکاذبون، الله میگه دروغ میگه، الله ضرورت به نائب مائب نداره، به نازدانه و چی بدانه چی نداره، ضرورت نداره. اصطفى البنات علی البنین، یا برگزیدن نعوذ بالله الله دخترها را بالای بچا. مالکم، چه قسم است برای شما، کیف تحکمون، چه رقم فیصله میکنه؟ یک دلیل خو پیش کنی. عجیب است که الله برای خود دخترها را شریک گزیده او شما برای خود بچا. این چطور گپ است؟ این تقسیم چطور تقسیم است؟ افلا تذکرون، چرا نصیحت نمیپذیرید؟ چرا رای غلط تعقیب میکنید؟ ام لکم سلطان مبین، آیا برای شما کدام دلیل نقلی و آشکارا داره که شما شرک قائل هستید؟ فاتو بکتابکم، بیاری همو کتابتانه، ان کنتم صادقین، اگر این دعوا راست میگه که بله ملائک نازدانه است پیش الله، سفارش ما را میتونه، بیاری یک دلیل. و جعلوا بینه، گردانیدن ساختن بینه، د بین الله و بین الجنت، د بین جنیات، نسبا نعوذ بالله. میگه قطع جنیات نکاح کردن، نعوذ بالله، ملائک از پیشش پیدا شده. عجیب دروغ است. ولقد علمت الجنة، یقینا میدانن جنیات، انهم لمحضرون، که یام حاضر کرده میشه در روز قیامت برای سوال و جواب. سبحان الله، پاکیست برای الله، اما از آن چیزی که یصفون این مردم بیان میکنه
که میگن الله اولاد داره، نعوذ بالله، بازوام مؤنث است، نعوذ بالله بازوام چی است؟ ملائک است. این کلش غلط است. الا عباد الله المخلصین، لکن بندگان الله المخلصین که خالص کرده شده هستند. این از چه مستثناست؟ و جعلوا گردانیدن در بین الله و در بین جنیات نسبا الا عباد الله، مگر بندگان الله که مخلصین است و ایتوری عقیده را نکردن، نگردانیدن در بین الله و در بین جنیات کدام رابطه و واسطه را. یک ترجمه است. دوم، این مستثنا از چی است؟ محضرون. ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون، جنیات خو میدانه که کلشان حاضر کرده میشه در پیش الله برای حساب کتاب. الا عباد الله، مگر امو کسانی که بندگان الله است، المخلصین که مخلص است و برای ثواب حاضر کرده، برای سوال حاضر کرده نمیشه، مناقشه قطعش نمیشه. دو ترجمه. سوم، سبحان الله، پاکیست برای الله تبارک و تعالی، اما از آن چیزی که یصفون این مردم ها بیان میکنه. چرا گپای مردم مکمل غلط نادرست است؟ الا بجز از آن چیزی که عباد الله بندگان الله بیان میکنه برای الله، المخلصین که مخلص است. بله، بندگان نیک الله که برای الله صفات بیان میکنه او بالکل درست است. فانکم و ما تعبدون، یقینا شما و آن چیزی که شما عبادت میکنه، ما انتم علیه بفاطنین، نیست شما علیه بر الله تبارک و تعالی بفاطنین، فاسد کنندگاه، خلاص کنندگاه هیچ کسی را، نه شما و نه معبودانتان از گیر الله کسی را خلاص کننده نیستی. الا من هو صال الجحیم، مگر خامخا او کسی که داخل شونده جهنم است او داخل میشه، کسی او را بچ کده نمیتانه. در مقابل الله تبارک و تعالی شما نیستی که خلاص بتانه. و ما منا الا له مقام معلوم، نیست از ما مگر برای از او یک مقام است، معلوم نه محدود، مشخص شده. این قول ملائک است. ملائک میگه که ما بندگان الله هستیم، هر کدام ما برای خود جایگاه مشخص داریم، از او کده بالا پردازی کردن نمیتانیم. و انا لنحن الصافون، یقینا ما بنزد الله تبارک و تعالی صف زدگان هستیم برای اطاعت و فرمان برداریش. و انا لنحن المسبحون، یقینا ما هستیم که با پاکی یاد میکنیم الله تبارک و تعالی را از هر قسم عیب و نقص و شرک. و ان كانوا لیقولون، یقینا که بودن امی مشرکین لیقولون میگفتن، لو ان عندنا ذکرا، اگر می بود در پیش ما یک کتاب نصیحت آمیز، من الاولین، از کتابای سابقه، اگر پیش ما کتاب می بود، لکنا عباد الله المخلصین، ما می شدیم بندگان الله خالص کرده شده که هیچ نوع تشویش و شک به ما را نمیداد و ما مکمل چیستا مقاومت اختیار میکردیم، مقابله را اختیار میکردیم علیه مخالفین. فکفروا به، انکار کردن به می قرآن کریم بعد از آمدنش. فسوف یعلمون، زود است که یا بدانه انجام چی را، امی انکار خدا. ولقد سبقت کلمتنا، یقینا پیش رفته، یعنی فیصله شده فیصله ما، کلمه ما، امر ما، لعبادنا، در مقابل بندگان ما، المرسلین که بر پیغمبران علیهم السلام است. چی فیصله شده؟ انهم لهم المنصورون، که یقینا نمی انبیاء علیهم السلام پیغمبران، لهم برای از المنصورون، نصرت کرده شده، غلبه برشان حاصل شده. سوال وارد میشه که بعضی انبیاء علیهم السلام بیچاره حتی اره فرق سرشان شروع شد تا پای اره کردن. انبیاء علیهم السلام در هر جای قتل کرده شدن. چرا میگی که لهم المنصورون است؟ مفسرین جوابای زیاد دارن. اینجا مراد از نصرت و غلبه به اعتبار دلیل است. دلیل انبیاء علیهم السلام سری کلگی غالب است، دیگرها دلیل نداره. یک. دوم، این مراد از نصرت در آخرت است که الله تبارک و تعالی کلگی را با هم میاره و بعد از او انبیاء علیهم السلام غالب میشه. دو. سوم، اینجا مرسلین الله گفته، مرسل امو پیغمبرای است که شریعت جدید برش آمده و امو شریعت جدید به امتای خود تبلیغ کرده. او طور پیغمبران را کسی قتل نتونسته. بله، پیغمبری که به شریعت گذشته دعوت داده او طور انبیاء علیهم السلام قتل کرده. و ان جندنا لهم الغالبون، یقینا لشکر ما اتمن غالب شده نیست. لشکر الله اونم کسی است که عقیده توحید الله را داره، خاص به خاطر رضای الله اعمال خود انجام میده. فتول عنهم، رو بگردانه پیغمبر علیه السلام از این مردم، توجه به سوالات، اعتراضات، انتقادات، سر و صدا، تبلیغات از یان نکو، حتی حین تا یک مدت روزی فرا میرسه که این تبلیغات ها مکمل از بین میره
و بصرهم خب بی حالی از یاره. فسوف یبصرون، زود است که یا ببینه حال خدا که به کدام عذابا به کدام رسوایی ها مبتلا میشه. امو ترام شد افا بی عذابنا، آیا به عذاب ما استعجلنا، یا اینقدر به جلتی طلب داره. بری تو میگه که کجاستم، تو که میگی که ما اگر ایمان نبیاریم عذاب میه. فاذا نزل، الله میگه وقتی که بیای همی عذاب بساحتهم، در میدانی از ساحه، امو جایی که وا زندگی میکنه. فساء خیلی بد از صباح المنذرین، صبحی و کسایی که بیم برشان داده شده. پیغمبر علیه السلام هم وقتی حمله میکرد در یک منطقه، در وقت صبح میکرد. در خیبر هم که رفت قرارم شیشت، وقتی که صبح شد یک دم لشکر امر کرد. بازی کلمه هم گفت که اذا نزلنا بساحتهم فساء صباح الچیسته منذرین. الله اکبر، خربت خیبر. این کلمات گفت. و تولى عنهم، اعراض بکو از یای پیغمبر علیه السلام. آلیان قدر توجه و اعتنا به تهمتا و گفتارای از یا نکو که یا رقم تبلیغات داره، هرچی میگه حتی حین، تا یک مدتی را، تا یک تاریخی را که الله تبارک و تعالی مقرر کرده، در این حالت یا باقی نمیمونه سر و صدا این تبلیغات. و ابصر بی حالت از یاره، فسوف یبصرون، زود است که یام ببینه حالت خدا. سبحان ربک رب العزت، پاکیست برای پروردگار، پاک است پروردگاری تو، پاکیست برای پروردگار تو، رب العزت که پروردگار عزت است. مراد از پروردگار عزت یعنی دهنده عزت برای بندگان تنها الله است. یکی عما یصفون، از آن چیزی که این مردم بیان میکنه نعوذ بالله که عبارت از عقیده شرک است، یا میگن که الله نازدانه داره، یا میگن که الله نایب داره، متصرفین است. این گپا غلط است، این گپا نیست. و سلام علی المرسلین، سلامتی است بالای پیغمبران علیهم السلام از جانب الله از هر نوع واقع شدن در شرک و گناه و گپا. والحمد لله رب العالمین، کل صفتای کمال الوهیت لله برای یک الله تبارک و تعالی است. اطر الله که رب العالمین مالک متصرف کل مخلوقات است. آخر صورت ثابت کرد که کل صفتای الوهیت برای الله است، شرک باطل است.